تصور کنید در جهانی بی‌پایان چشمانتان را باز می‌کنید، جایی که مرزی میان تاریکی و نور، سکوت و صدا و آغاز و پایان است. شما با احساسی مبهم اما نیرومند روبرو می‌شوید، ترس، حیرت و اشتیاق برای فهمیدن. این داستان ماست، داستان انسانی که در دل ناشناخته‌ها چشم به جهان گشود و از نخستین لحظات تا به امروز به دنبال پاسخ‌هایی بود که شاید هیچگاه به طور کامل نیابد، اما همین جستجو دلیل وجود او شده است. در ابتدا انسان اولیه هیچ چیزی از جهان نمی‌دانست. او در میان طبیعت زندگی می‌کرد، جهانی وحشی، غیر قابل پیش‌بینی و در عین حال شگفت‌انگیز. او حیوانات عظیم الجثه‌ای را می‌دید که در دشت‌ها می‌دویدند، درختانی که به آسمان سر می‌کشیدند و آتشی که هم او را گرم می‌کرد و هم تهدید. در تاریکی غارها، زمانی که باد سرد زمستانی زوزه می‌کشید، انسان به دیوارها خیره می‌شد. او تنها نبود، چرا که سایه‌ها از شعله‌های آتش به حرکت در می‌آمدند. آیا این سایه‌ها ارواح اجداد او بودند یا شاید خدایانی که جهان را آفریدند؟ اینجا بود که اولین سوال‌ها در ذهن او جوانه زدند. چه چیزی باعث می‌شود خورشید هر روز طلوع کند؟ چرا باران می‌آید؟ چه کسی مرا از خطرات محافظت می‌کند؟ او هنوز نمی‌توانست این پرسش‌ها را با کلمات بیان کند، اما در اعماق ذهنش تلاش می‌کرد که الگوهایی پیدا کند. طراحی‌های او روی دیوار غارها، گوزن‌هایی که می‌کشید و اشکالی که گاهی به نظر بی‌معنی می‌رسیدند، در حقیقت نخستین تلاش‌های او برای درک جهان بودند. این طراحی‌ها اولین قدم‌های انسان در مسیر تفکر نمادین بودند، چیزی که او را از دیگر موجودات زنده متمایز می‌کرد. در دنیای اولیه، هر سایه و صدا، هر حرکت، سوالی برای انسان بود. او در جستجوی مفهومی از جهان بود که قابل درک نبود. انسان‌ها همواره در تلاش برای یافتن معنای نهفته در پدیده‌ها بودند. اینکه به جستجوی معنا بپردازیم، حتی از جایی که نمی‌دانیم باید به کجا برویم، خود به نوعی حکایت از آگاهی انسان از محدودیت‌ها و تمایل به ماورای آن دارد. انسان در ابتدا در مواجهه با ابهام و ترس تلاش کرد تا با نمادگرایی و اساطیر خود را از بی‌معنایی رهایی بخشد. در این دوره پرسش‌ها و تلاش برای فهمیدن شروع به شکل گرفتن کرد و انسان اولین گام‌ها را در مسیر شناخت برداشت. زمان گذشت و انسان دیگر به جای زندگی به عنوان شکارچی به کشاورزی روی آورد. این تغییر به ظاهر ساده همه چیز را تغییر داد. او یاد گرفت که زمین را کشت کند، اما همچنین متوجه شد که زمین همیشه مهربان نیست. خشکسالی‌ها، سیل‌ها و آفات می‌توانستند تلاش‌هایش را نابود کنند. او به این فکر افتاد که شاید نیروهای مرموزی پشت این اتفاقات هستند، نیروهایی که اگر به درستی پرستش شوند، می‌توانند او را یاری کنند. در اینجا بود که اسطوره‌ها متولد شدند. او برای باران دعا می‌کرد و برای خورشید قربانی. خدایان او در ابتدا ساده بودند. خدایی که خورشید را کنترل می‌کرد، خدایی که بر باران فرمان می‌راند و خدایی که زمین را زنده نگه می‌داشت. در همین زمان جوامع کوچک انسانی شکل گرفتند. قوانین ابتدایی مانند تقسیم وظایف و احترام به رهبران به تدریج پدید آمدند. اما چیزی که در ذهن انسان آرام نمی‌گرفت این بود: اگر این خدایان بسیار قدرتمندند، چرا گاهی دعاهایم بی‌پاسخ می‌مانند؟ اینکه انسان به جایی رسید که می‌توانست برای نیروهای طبیعت دعا کند، نشانه‌ای از چالش او با واقعیت‌های نامشخص و غیرقابل پیش‌بینی است. اسطوره‌ها راهی برای کنترل بی‌نظمی‌ها و ترس‌ها بودند. اینها ابزارهایی برای پذیرش ناتوانی انسان در برابر قدرت‌های بزرگتر از خود بودند. اسطوره‌ها نشانه‌ای از جستجوی انسان برای درک واقعیت‌هایی فراتر از کنترل فردی است. در لحظاتی که انسان به علم و توانایی خود محدود بود، اسطوره‌ها به او معنای ساختگی می‌دادند که او را در برابر ناشناخته‌ها مقاوم می‌ساخت. انسان به مرحله‌ای از پیشرفت رسید که دیگر نیاز داشت تا دانش خود را به نسل‌های آینده منتقل کند. در بین النهرین، مصر و دره سند اولین سیستم‌های نوشتاری به وجود آمدند. این سیستم‌ها ابتدا برای ثبت آمار کشاورزی و مالی بودند، اما به تدریج به ابزار ثبت افکار و داستان‌ها تبدیل شدند. حماسه‌هایی مانند گیلگمش در بین النهرین و متون مذهبی مصر اولین تلاش‌های انسان برای یافتن معنا در زندگی بودند. او داستان‌هایی درباره خلقت جهان و سرنوشت انسان نوشت. او تصور کرد که خدایان جهان را از هرج و مرج آفریدند و انسان را برای خدمتی خاص خلق کردند. اما در همین زمان انسان به سوال‌های پیچیده‌تر فکر کرد.
آیا سرنوشت من از پیش تعیین شده است؟ اگر خدایان کامل هستند چرا شر وجود دارد؟ نوشتن به مثابه ابزاری برای ذخیره‌سازی و انتقال تجربیات انسانی نخستین گام برای فراتر رفتن از محدودیت‌های زمان و مکان است. انسان با این کار در واقع به دنبال ثبت دستاوردهایش برای نسل‌های آینده بود، اما در حقیقت با نوشتن خود را هم دوباره می‌آفرید. نوشتن شکلی از جاودانگی در دنیای فانی انسان است. با اختراع نوشتن، انسان قادر شد که دانش خود را نه تنها حفظ کند، بلکه آن را توسعه بدهد و به نسل‌های آینده منتقل سازد. این انتقال نقطه عطفی در جستجوی بیپایان انسان برای معنا بود که به وسیله کلمات و داستان‌ها به شکلی عینی‌تر تجسم یافت. عصر طلایی فلسفه آغاز شد. در یونان، فیلسوفانی مانند سقراط، افلاطون و ارسطو تصمیم گرفتند که به جای قبول داستان‌های مذهبی به عقل خود اعتماد کنند. سقراط انسان‌ها را تشویق کرد که به جای دنبال کردن سنت‌ها درباره زندگی خود فکر کنند. او پرسید: چگونه می‌توانم زندگی خوبی داشته باشم؟ افلاطون جهان ایده‌ها را معرفی کرد، جایی که حقیقت مطلق وجود دارد و دنیای ما تنها سایه‌ای از آن است. اما ارسطو بر طبیعت تمرکز کرد. او جهان را مجموعی از علت و معلول‌ها دید و تلاش کرد تا این قوانین را کشف کند. در شرق، بودا از راه رهایی سخن گفت، رهایی از چرخه رنج و تولد دوباره. کنفوسیوس به انسان یادآوری کرد که نظم اجتماعی و اخلاق کلید زندگی بهتر هستند. فیلسوفان نشان دادند که حقیقت و معنا تنها در پاسخهای سنتی و اسطوره‌ای نهفته نیستند، بلکه می‌توانند از طریق تفکر مستقل و عقلانی نیز یافت شوند. این جستجو برای حقیقت ما را به خودمان باز می‌گرداند و از ما می‌خواهد که به جای اعتماد به پاسخهای از پیش تعیین شده، خود به جستجو بپردازیم. تفکر فلسفی در واقع آغاز حقیقت‌جویی انسان از مسیر عقل و منطق است. انسان در این مرحله با تفکر به شکلی جدید روبرو می شود، جایی که همه چیز از نگاه فرد به جهان و خودش شکل می گیرد. با ظهور مسیحیت و اسلام، دین به نیروی غالب جهان تبدیل شد. در غرب، مسیحیت تلاش کرد که عقل و ایمان را با هم متحد کند. فیلسوفانی مانند آگوستین و آکویناس نشان دادند که عقل می تواند ابزاری برای درک ایمان باشد. در جهان اسلام دوران طلایی دانش آغاز شد. ابن سینا از پزشکی سخن گفت، ابن رشد فلسفه ارسطو را دوباره زنده کرد و ابن هیثم قوانین نور را کشف کرد. اما همچنان انسان از خود می‌پرسید: اگر جهان با چنین قوانینی کار می‌کند، پس خدا چه نقشی در آن دارد؟ در این دوره انسان تلاش می‌کند که تفاوت‌ها را میان علم و ایمان از بین ببرد و آنها را در کنار یکدیگر قرار دهد. این تلاشی است برای درک عمق حقیقت، جایی که به نظر می‌رسد هیچ کدام از دو عنصر نمی‌توانند به تنهایی پاسخگوی سوالات اصلی باشند. اتحاد علم و ایمان نشان دهنده نیاز انسان به یکپارچگی در جهان است. او نمی‌تواند حقیقت را تنها از یک زاویه ببیند، بلکه باید همزمان از عقل و ایمان بهره ببرد تا درک کامل‌تری از جهان پیدا کند. رنسانس عصر بیداری انسان بود. او با تلسکوپ گالیله به ستارگان نگاه کرد و با نظریه کوپرنیک فهمید که زمین مرکز جهان نیست. نیوتن قوانین حرکت را کشف کرد و نشان داد که طبیعت با اصولی مشخص کار می‌کند. این پیشرفت‌ها انسان را از محدودیت‌های سنت آزاد کرد. او اکنون احساس می‌کرد که می‌تواند جهان را بفهمد و تغییر دهد، اما باز هم پرسید: اگر همه چیز با قوانین طبیعی توضیح داده می‌شود، آیا هنوز جایی برای خداوند وجود دارد؟ در عصر رنسانس انسان جهان را نه تنها از طریق دین یا فلسفه، بلکه با ابزارهای علمی جدید هم مشاهده می‌کند. او با شکستن محدودیت‌ها و ایجاد ابزارهای جدید می‌خواهد از رازهای عالم پرده بردارد. این تغییر در نگاه انسان به جهان نشان دهنده تسلط او بر جهان طبیعی و میل به کشف اصول حاکم بر آن است. انسان به مرحله‌ای از خودآگاهی رسید که در آن علم و حقیقت از هر چیزی مهمتر شدند. در قرن 19 فروید انسان را به دنیای ناخودآگاه برد و نشان داد که بسیاری از تصمیمات او توسط نیروهایی کنترل می‌شوند که او از آنها آگاه نیست. یونگ اسطوره‌ها و کهن الگوها را به ناخودآگاه جمعی پیوند داد و نشان داد که روح انسان همیشه به دنبال معناست. در قرن 20 انیشتین و دیگر دانشمندان انسان را به مرزهای جدیدی از علم بردند. او فهمید که زمان و فضا نسبی‌اند و جهان پر از اسراری است که هنوز باید کشف شوند. ناخودآگاه انسان دنیای پنهان و پیچیده‌ای است که در آن بسیاری از تصمیمات و احساسات ما شکل می‌گیرند. شناخت این دنیای پنهان
گامی به سوی درک عمیق‌تر خود و جهان است. امروز انسان همچنان به جستجو ادامه می‌دهد. او به کمک فناوری از ژرفای ژن‌های خود تا کهکشان‌های دوردست را کاوش می‌کند، اما همچنان می‌پرسد: من کیستم؟ چرا اینجا هستم؟ و آیا حقیقتی فراتر از دانش و منطق وجود دارد؟ این سفر پایانی ندارد، زیرا انسان ذاتاً یک جستجوگر است، همیشه به دنبال پرسیدن، فهمیدن و خلق کردن. هر کشف جدید دروازه‌ای به دنیای ناشناخته هاست. انسان تنها موجودی است که از خود می‌پرسد، از خود می‌آموزد و در جستجوی پیوسته برای دستیابی به پاسخ‌ها حرکت می‌کند. و این همان ویژگی منحصر به فرد انسان است.